اعوذ بالله من الشیطان اللعین الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. فضیلت حضرت بی معصومه سلام علیها چقدر زیاد است واقعا که امام علی علیه السلام نسبت به ازی بی فرموده. مرحوم آیت الله مرشی نجفی که بارها برای طلاب و برای فضلا امیر ما گفت که علتی ازی که ما از نجف به قوم آمدم ای بود که پدری از ما آقا سید محمود مرشی که واقعا از زهاد بود و یک بنده معروف خداوند متعال در نجف بود. موقع 40 شب در حرم امام نجف در حرم امام علی علیه السلام بیتوتا مونه و راز و نیاز مونه و تا امام علی علیه السلام را ملاقات کنه. موقع در یک شبی در حالت مکاشفه امام علی علیه السلام را ملاقات مونه. امام میفرماید که سید محمود چی میخواهی تو از من؟ موقع پدری بزرگوار از ما موقع که ما میخواهیم خبر شدم که قبر حضرت زهرا سلام علیها کجایه. امام علی علیه السلام جواب میده که ما خو نمیخواهیم که خلاف وصیت حضرت زهرا را بگم که قبر زود کجا هسته. پس بابی اسم میگه خب پس ما چیکار کنم وقتی ما میخوایم زیارت حضرت زهرا را کنم، زهرای مرضیه سلام علیها را کنم، چیکار کنم؟ امام علی علیه السلام میفرماید که خداوند متعال خوب به غور گوش کنین، اونایی که در قوم ما زود بزاپس مورن زیارت نمونن. میفرماید که خداوند متعال جلال و جبروت حضرت زهرا را به فاطمه معصومه سلام علیها عنایت فرموده. هر کسی که بخواد زیارت حضرت زهرا مرضیه سلام علیها را یعنی همسری از ما کنه، او در قوم زیارت معصومه سلام علیها را کنه. او بزرگوار هسته. ما از این بزرگوار دعامونی را واسطه قرار میدیم در باری پروردگار عالم که راه زیارت واشونه صحیح معنا واشونه مشکلات زائرین حل شونه و زائرین خودشون هم اگر در قوم مندین دمن یک روز دو روز تانه که نزینجی، بلکه زیارت حضرت زهرا را اگر میخواین کنین زیارت حضرت معصومه سلام علیها را کنین. ما خود خو میگم واقعا متعینجی هستیم، شاید قدر از زیارت را خبر نباشیم. همون زمان که مو کویتا بوریم ما پس از بعد دل از مو پرپر شونه برای زیارت حضرت معصومه سلام علیها. ای بی بی جان تو دیگه مورا توفیق بدی که مو همیشه زیارتی از تو را کنی. تو توفیق بدی که مو همیشه در کنار زری است و بای گریه و زاری کنی و حاجات خو بکری. و تو توفیق بدی ظاهرایی که از دور منتظر هستن که باید زیارت است تو را کنه، مشکلات دارن، اقتصادی مشکلات دارن، اونها باید زیارت تو کنه. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.